سلام، خوب هستین؟ خوش اومدین به چنل من. برای اونایی که تا حالا چنل منو ندیدن میخوام خودم معرفی کنم. اسم من ریحانه است و حدود یه ماهی هست که یوتیوب چنل جدیدم رو شروع کردم. تو این چنل خیلی راجع به اکسپریانسم از مهاجرت به آمریکا حرف زدم. من حدود 12 ساله که مهاجرت کردم به آمریکا از طریق دانشجویی و یه ذره این مسیری که رفتم و توی این ویدیوهام راجبش حرف زدم. یه سری ویدیوهای دیگه هم دارم، یه ولاگ و یه دونه ویدیو راجب ژورنال نویسی، ولی بیشتر فوکسم تا الان روی کارهای مهاجرت و اینکه خودم چه چیزایی دیدم راجبش و برای بیننده هم تعریف میکنم. امروز میخوام یه ذره راجع به مسیر اینکه چجوری بعد از اینکه با ویزای دانشجویی اومدیم به اقامت دائم تبدیلش کنیم و اصلا کلا این پروژه ویزا و تبدیلش به ویزای اومدن با ویزای غیر مهاجرتی و تبدیلش به مهاجرتی و اینا چطوریه. وقتی که به عنوان دانشجویی میاین، اکثرا میدونم حالا یه سری ویزای دیگه هم هست، ولی اکثرا با ویزای F1 میان توی آمریکا و حالا اگه همسری چیزی همراهتون بیاد اون با F2 میاد که اون اصلا اجازه کار و هیچ تحصیل و هیچی نداره. بعدن معمولا بعد 6 ماه باید تبدیلش کنه اگه که یه فرصت مثلا تحصیلی پیدا کرد و اینا. ولی آره دیگه، خلاصه با ویزای F1 میای و بعد از اینکه درستون تموم شد، حالا قبل از اون وقتی که درس میخونین این اجازه کار هیچ جا خارج از دانشگاه ندارین. یعنی اون ویزای F1 تنها اجازه که به شما میده اینه که تو کارهای توی دانشگاه، حالا این میتونه ریسرچ اسیستنت و TA حل تمرین اینا باشه، میتونه کارهای دیگه کتابخونه هر کاری که دانشگاه نیاز داشته باشه توی دانشگاه انجام بده. میدونم کانادا یه سری قوانین دیگه ای داره ولی تو آمریکا ما اصلا اجازه کار نداریم خارج دانشگاه. حالا بعد از این بعضی وقتا اون سال آخر که هست بعضی ها میخوان کارآموزی و این چیزا برن، اینترنشیپ. برای اون توی ضمن تحصیل اینا یه ویزایی دارن به عنوان CPT که اون اجازه میده که فکر کنم 20 ساعت تو هفته کار کنی خارج دانشگاه، که این میتونه قشنگ یه شرکتی یه چیزی باشه. فقط یه نکته‌ای که داره اینه که یه لیمیتی داره. حالا من اون لیمیتش رو خودم هیچ وقت CPT استفاده نکردم، ولی میدونم که یعنی مثلا نامحدود نیست، مثلا 3 ماه 1 سال چقدره. بعد اون ویزای CPT، بعد از اینکه درستون تموم شد، میتونین که میتونین ویزای کار بگیرین که کار کنین تو آمریکا. حالا اون ویزایی که از ویزای دانشجویی تبدیل میکنین اسمش OPTه و OPT کلا هر کسی که تو آمریکا درس خونده باشه با ویزای دانشجویی و اینا بهش 1 سال فرصت میدن که با ویزای کار جذب یه جایی شه، که شما معمولا همون چندین ماه آخر تحصیلتون که هست که قرار فارغ التحصیل شین برای اون اقدام میکنین و دانشگاه معمولا کلاس داره و خیلی کامل بهتون توضیح میده. یعنی اصلا این چیزی نیست که خودتون بخواین مجبورشین برین وکیل بگیرین و پیدا کنین. دانشگاه خیلی این مسیر رو بلده و قشنگ یادتون میده، کلاس میذاره و یادتون میده که چی کار کنین. بعد حالا این 1 سال برای همه رشته هاست، ولی رشته های استم که در واقع ساینس و تکنولوژی و انجینیرینگ و مث، این رشته ها علاوه بر اون 1 سال 2 سال هم ویزای استم اکستنشن میگیرن برای کار. یعنی شما اگه تو رشته های مهندسی و
تک و اینا اومده باشین در واقع 3 سال و تقریبا هم روتینه این، یعنی تقریبا این 3 سال رو دارین، این نگرانی ندارین. با این 3 سال میتونین حالا برای هر شرکتی و اینا خواستین کار کنین که البته یه سری پروسه هم داره. وقتی روی این ویزا هستین همون توی اون 1 سال اول یه سری فرماس باید پر کنین، در واقع یه جورایی مثلا باید بنویسین چی کار میکنین، یه سوپروایزرتون امضاش کنه، رئیستون و اینا. توی خود استم مثلا برای اون اکستنشنش هم دوباره یه چیزی باید پر کنین، بنویسین که مثلا تو زمینه همون رشته‌تون دارین کار میکنین. اینا خیلی مهمه که باید تو همون رشته کار کنین و اینا. یعنی مثلا شما نمیتونید برین با این چیزا OPT برین مثلا تو کافی شاپ کار کنین، حتما باید توی رشته و ایناتون باشه. بعد آره دیگه خلاصه اینا رو می‌نویسین، فکر کنم هر 6 ماه یه سال اینا رو چک میکنن. بعد دیگه حالا وقتی جذب شرکتشون شدین، شرکت‌ها وقتی یه مهاجر رو استخدام میکنن یه سری پرسه‌هایی رو بلدن که یه نوع ویزاهای مختلفی رو بلدن که به شما اجازه کار میده. اصولا بعد از اینکه این 3 سال این ویزای OPT تموم شد با اکستنشنش، کاری که شرکت‌ها میکنن اصولا در جا نمیرن که برای گرین کارت شما اقدام کنن، چون میخوان تمام راههای دیگه، چون گرین کارت یه ذره گرونتر براشون تموم میشه، میخوان که چیز کنن، میخوان که راههای دیگرم تجربه کنن. تا اینجا تا آخر OPT به اینا ویزاهای غیر مهاجرتی میگن، یعنی شما هنوز یه چیز موقتین، یه استاتس موقت دارین. مرحله بعدیش میشه ویزای H1B یا ویزای کار. ویزای H1B نه مهاجرتی نه غیر مهاجرتی، یه چیز بین این دوتاست که حالا مدت زمانش چجوریه. معمولاً یه لاتاری دارن اینا، توی سال یه سقفی رو میذارن که حالا شرکت ها و اینا اون کیس ها رو برای کارکنانشون که میخوان براشون H1B اقدام کنن میفرستن و قرعه کشی انجام میشه و یه سری آدم ها پیک میشن تا وقتی که به اون سقف تعداد اون سال برسه. بعد از اون دیگه چیز میشه، دیگه نمیدن دیگه. حالا باید چانستون رو برای دفعه بعد اقدام کنید، امتحان کنید و اینو هر سال باید تکرار کنید تا بگیرید. اصولاً آره دیگه خلاصه کمپانی که براتون چیز کرد این چیزو فرستاد H1B 3 ساله مرحله، یعنی اگه اسمتون انتخاب شه 3 سال وقت دارین که کار کنین توی اون شرکتتون. یه خوبی هم که داره الزاماً به شرکت وصل نیست، یعنی شما اگه بخواین میتونین مثلا برین یه جای دیگه هم کار کنین، منتها باید مواظب باشین. یعنی مثلا باید اگه که میخواین از شرکتتون انتقال پیدا کنین تو شرکت بعدی مطمئن شین که یه آفری گرفتین، ازشون بخواین که ویزاتون رو همین H1B تون رو منتقل کنن، یعنی یه احتیاطی باید بکنین. بعدم اگه که کارتون رو از دست بدین حالا به هر دلیلی، یه چند ماه بیشتر وقت ندارین که این ویزای H1B تون رو منتقل کنین، بعد احتیاط کنین. بعد این H1B علاوه بر این 3 سالش یه 3 سال دیگه هم اکستنشن میگیره، یعنی طول مدت 6 سال هست که شما میتونین با این کار کنین. و اصلا به همین دلیل هم هست که کمپانی اول برای این اقدام میکنن. اگه یک نفری بعد چند بار شانس انتخاب نشد اسمش، بعد میرن تو زمینه گرین کارت براتون اقدام میکنن دیگه. گرین کارت یعنی حالا بعد از اینکه این 6 سالتون تموم شد اصولا هم نمیذارن کمپانی‌ها که، یعنی مثلا اگه بخوان نگرتون دارن نمیذارن تموم شه فرصتتون، همواره حواسشون هست که فرصت کافی داشته باشن که این اقداماتو بکنن. بعد اون معمولا میان و برای گرین کارتتون اقدام میکنن. گرین کارت هم یه پروسه خیلی طولانی داره از طریق شرکت ها. این مدلیه که اینا اولین کاری که باید بکنن اینه که یه آفری درست کنن و پست کنن توی جاهای رایج که یعنی مثلا من یه آدم با این چیزها، با این اسکیلا و اینا میخوام، با این مهارت‌ها و با این حقوق. بعد اینو بیرون تبلیغ کنن. در واقع یه راهی برای اینه که بگن تو مثلا نتونستی هیچکی از آدمای موجود انتخاب کنی. در واقع این تبلیغ رو که کردن، بعد شروع میکنن فکر کنم یه زمانه نمیم 6 ماه چقدری تا 1 سالی داره که این کارا رو باید بکنن. بعدش میان کیستون رو
بسته‌بندی میکنن و مثلا برای گرین کارت میفرستن که تو این مرحله گرین کارت معمولا یه سری کشورها مثل چین و هند زمانهای طولانی باید وایسن که بتونن این گرین کارت رو بگیرن، یعنی سالها تو صف باید وایسن. خوشبختانه ما اینجوری نیستیم، یعنی فکر میکنم مثلا شاید از زمانی که شرکت اقدام کنه یه چیزی حوالی مثلا 3 سال تا اونجایی که یادم هست دوستام و همکارام براشون اقدام شده، توی این حدود حوالی 3 سال از وقتی شروع کنن دیگه گرین کارتتون حاضر میشه. حالا علاوه بر اینی که حالا شرکت میتونه براتون اقدام کنه، یه راه دیگه هم هست. چون این گرین کارتی که شرکت اقدام میکنه در واقع شما برای اینکه پرمننت رزیدنسی اقدام کنید یا همون گرین کارت، یکی باید اسپانسرتون بشه، یک شرکتی. حالا یه راه دیگه هست، یه نوع دیگه ویزا هست NIW که 2 نوع هم داره، EB1 و EB2. این NIW یه نشنال ویوری هست که در واقع این نیاز به اسپانسر داشتن رو ور میداره. یعنی شما اگه بتونین ثابت کنین که مثلا مهارت هاتون خیلی به درد آمریکا میخوره و نخبه هستین توی اون، نخبه هم نسبیه، حالا نمیخواد خیلی چیز خارق العاده باشه مخصوصا برای EB2، ولی مثلا شما پیپر دارین تو زمینه رشته‌تون، سایتیشن خورده، یه سری رفرنس ها مثل استادا و کسایی که باهاشون کار کردین توی اینداستری خودتون که میشناسنشون حاضرن براتون رفرنس بنویسن که شما خوبین و اینا. معمولا هم این کار با وکیل انجام میشه، یعنی چیزی نیست که یکی خودش تنهایی انجام بده. یه وکیل خیلی معروفی هم هست، معمولا اکثر آدما با اون میرن، اسمش چنه و یه دفتر مهاجرتی داره که اکثرا با اون چیز کنن. خیلی سرش شلوغه، ولی میدونم یه سری چیزا داره که یعنی مثلا یه جورایی تضمین میکنه، یعنی میگه که مثلا کیستون رو اول نگاه میکنه، بعد چیز میکنه، بررسی میکنه و بهتون میگه که فکر میکنه تضمینی میگیرین. اگه تضمین کنه براتون، اون وقت اگه اقدام کنه نگیرین پولتون رو پس میده. ولی در غیر این صورت، یعنی حالا شما اگه به هر حال بخواین اقدام کنین، چه اون تضمین کنه چه نکنه، یه پولی هم باید بهش بدین. حالا این ویوره چجوریه؟ اینا در واقع یه کیسی برای شما درست میکنن که میگن که این آدم مثلا به درد آمریکا میخوره، آدم اسکیلاش مهمه، خوبه برای کشور و اینا، در نتیجه در اینترست کشوره که اینا رو نگه داری. بعد دیگه اول اون ویور رو میگیرن، بعد از اون شما میتونی، حالا فکر کنم زمان ما همین هم ویور و هم یه فرمی بود برای همون I-485 که اینا رو با هم فایل میکردن که در واقع همون کیس گرین کاردتونه. وقتی که دیگه کسی دیگر رو نمیخواین برای اسپانسرتون، اینا رو میفرستین و در حین اینکه این پروسه ها داره بررسی میشه و اینا، به شما یه 2 تا کارت هم میدن. یکیش بهش میگن ادوانس پرول، یه دونش هم EAD. با ادوانس پرول شما میتونید سفر کنین، یعنی شما هنوز گرین کاردتون رو نه قبول شده نه دارین، ولی با اون کارت میتونین سفر کنین، حتی خارج از آمریکا، حتی برای ما ایرانی‌ها. و کارت دیگه هم کارت EAD، کارتی که میتونین باش کار کنین. یعنی شما دیگه به اون H1B و STEM و PT و اینا احتیاجی ندارین اگه تونسته باشین اینا رو بگیرین. بعد دیگه این با این کارت میتونین کار کنین تا زمانی که دیگه جوابتون بیاد، که حالا احتمالاً تو اکثر اوقات هم جواب مثبت میشه اینا. حالا این برای EB2 شه. میدونم EB1 یه سری قوانین سرسختانه تر داره، یعنی مثلا اگه سایتیشن 20 تاست برای این EB2، مثلا برای اون یه میشه 500 تا، یعنی شما دارین میگین که خیلی دیگه بالاتر از حد، چه میدونم، مهارتاتون خیلی بهتره مثلا. آره دیگه، خلاصه اینجوریه دیگه. حالا بعد از اینکه گرین کارت هم گرفتین، حالا البته یه راه دیگه هم اینه که گرین کارت از طریق ازدواج با یه سیتیزن آمریکا، که اونم خب یه راهشه بالاخره. بعد از اینکه این گرین کارت هم داشتین، باید 5 سال از زمان گرین کارتتون و کارتون تو آمریکا بگذره که بتونین درخواست سیتیزنشیپ بدین، که مثلا
در واقع سیتیزن آمریکاشین و بتونین پاسپورتش رو بگیرین و اینا. که البته این 5 سال اگه با آمریکایی ازدواج کرده باشین فکر کنم به 3 سال کاهش میشه، یعنی بعد 3 سال شما میتونین اقدام کنین برای سیتیزنی. آره دیگه فکر کنم تقریبا این مسیری که خودم رفتم و یه اطلاعی دارم براتون گفته باشم. من خودم روی OPT بودم، بعد استم اکستنشن و اینا هم بودم. وسطای اکستنشنم کمپانیم برای H1B برام اقدام کرد، ولی در حین اون همسرم هم داشت اپلای میکرد برای NIW. من در واقع از طریق اون که گرین کارت گرفتم و در واقع چون مثلا ما ازدواج کرده بودیم از قبلش، همجوری همراه با هم وقتی که NIW شو گرفت به منم دادن اتومات و من خب الان چیزای گرین کارت دارم و اینا. آره دیگه پروسش این مدلی بود. حالا سوال خاصی اگه دارین که من جواب ندادم میتونین توی این کامنت ها بنویسین و من سعی میکنم حالا یا همونجا جوابتون بدم یا اینکه تو ویدیوهای بعدی بهش برسم. مرسی که ویدیوامو نگاه میکنین و تا ویدیو بعدی خداحافظ.